تا حالا شده نصف شب یهو عین فنر از خواب بپرین و حس کنین یه نفر تو مغزتون نشسته و داره باهاتون حرف میزنه؟ نه اینکه صدا بشنوین، نه. منظورم اون فکرای بی پایانه، اون نگرانیای تکراری، اون لیست کارهایی که تمومی نداره، یه جورایی یه همزاد ذهنی که فقط کارش تکرار افکار مزخرف و استرس‌زاست. یه وقتای اینقدر واقعی به نظر میاد که حس میکنید واقعا یکی دیگه اونجاست. این حس تنها موندن با یه ذهن پر از هیاهو فقط مال شما نیست. میلیون ها نفر مثل شما تو کل دنیا هر شب دارن با این پدیده عجیب و غریب و مرموز دست و پنجه نرم میکنن. خب حالا بیاین ببینیم این همزاد ذهنی که میگیم اصلا ریشش از کجاست. ما تو علم روانشناسی و اعصاب بهش میگیم نشخوار فکری شبانه یا یه جورایی اوورلود شدن سیستم احساسی مغز درست موقع خواب. تصور کنید مغز شما یه کامپیوتر فوق‌العاده قویه، اما خب گاهی وقتا هنگ میکنه یا بیش از حد بارگذاری میشه. این همزاد ذهنی در واقع یه قسمت از ناخودآگاه خودتونه که میاد پرونده‌های باز روزتون رو، یعنی همون مشکلات حل نشده، نگرانی‌ها، دعواها، حتی پشیمونی‌ها رو واسه رسیدگی بیرون میریزه. مغز شما تو خواب باید استراحت کنه، اما وقتی این همزاد فعال میشه، به جای اینکه مشکل رو حل کنه یا آرومتون کنه، فقط بیشتر تو ذهن شما میچرخونه و گاهی وقتا حتی بزرگترش میکنه و گند میزنه به خوابتون. مثل این میمونه که بخوایم با چکش یه عمل جراحی انجام بدین. ابزار مناسب نیست و فقط اوضاع رو بدتر میکنه. ولی نگران نباشید. خبر خوب اینه که شما میتونید این همزاد مزاحم رو مهار کنید و از شرش راحت بشید. این 4 راهکار ساده، کاملا عملی و امتحان شده، کمکتون میکنه که کنترل ذهن ناخودآگاهتون رو تو شب به دست بگیرید و هر شب یه خواب آروم و بدون استرس داشته باشید. اگر شما هم تا حالا با این همزاد ذهنی مزاحم درگیر بودید و حس میکنید این ویدیو قراره بهتون کمک کنه، حتما الان دکمه لایک رو بزنید تا به من انرژی بدین و این ویدیو به دست بقیه هم برسه. گام اول و فوق‌العاده مؤثر، دفترچه رهایی. این دیگه یه دفترچه معمولی نیست، یه ابزار جنگیه. یه دفترچه و یه خودکار همیشه کنار تختتون داشته باشید. حالا چطوری کار میکنه؟ هر وقت افکار مزاحم هجوم آوردن، چه نصف شب بیدار شدید، چه حتی قبل از اینکه بخوابید و احساس کردید ذهنتون شلوغه، تمام نگرانی‌ها، افکار آزاردهنده، لیست کارهایی که باید فردا انجام بدید و هر چیزی که تو سرتونه رو بریزید رو کاغذ، بدون قضاوت، فقط بنویسید. این کار به مغزتون یه سیگنال واضح میده که آقا خیال جمع، این پرونده ها ثبت شدن و دیگه لازم نیست نصف شب تو مغزت بچرخن و استرست بدن. مغز شما حس میکنه مسئولیت این افکار رو داده دست شما و حالا میتونه راحت‌تر استراحت کنه و این بار رو از دوش خودش بر میداره. امتحان کنید، شگفت زده میشید. گام دوم، تکنیک فوق‌العاده ناظر بی‌طرف. این یکی یه جورایی بازی ذهنیه، اما فوق‌العاده قدرتمنده و نیاز به تمرین داره. وقتی اون همزاد ذهنی شروع به وراجی کرد، مثلا داره بهتون میگه فردا باید فلان کار رو حتما انجام بدی وگرنه بدبخت میشی، یا ای کاش دیروز اون حرف رو نمیزدی. اول از همه متوجه بشید که این یک فکر هست، نه یک واقعیت قطعی. به جای اینکه با این افکار درگیر بشید، به جای اینکه برید تو فکر و استرس بگیرید یا شروع کنید به جواب دادن به اون صدا، فقط بهشون نگاه کنید. خودتون رو تصور کنید که روی یک صندلی توی سینما نشستین و دارین یه فیلم رو تماشا میکنید. اون فکرها بازیگرای این فیلم هستن. شما نقش تماشاگر رو دارید. اجازه بدید افکار همون جوری مثل ابرا تو آسمون مغزتون حرکت کنن و رد بشن. مهم اینه که شما نه قضاوتشون میکنید، نمیگید خوبه یا بده، نه دنبالشون میافتید، وارد جزئیاتشون نمیشید و نه اجازه میدید انرژی ذهنیتون رو بگیرن و بکشوننتون به چاه نگرانی. فقط میبینیدشون. حالا شاید بپرسید چرا این تکنیک انقدر خوب کار میکنه و کاربردش چیه؟ دلیلش خیلی ساده است. افکار مثل آتیش میمونن. برای سوختن به اکسیژن نیاز دارن و اکسیژن اونها توجه و درگیری شماست. وقتی شما با افکار درگیر نمیشید، یعنی اکسیژن رو ازشون میگیرید. عملاً دارین منبع تغذیه اون فکر رو قطع میکنید.
اینجوری اون صدای مزاحم و زور این افکار کم کم ضعیف و ضعیفتر میشه و دیگه نمیتونه شما رو کنترل کنه. با تمرین روزانه حتی برای چند دقیقه میتونید این عضله ذهنی رو قوی‌تر کنید و کنترل ذهن رو پس بگیرید. گام سوم، قانون 10 دقیقه آرامش قبل از خواب. این یکی خیلی ساده به نظر میاد ولی اثرش معجزه میکنه. به جای اینکه تا لحظه آخر گوشی دستتون باشه یا پای تلویزیون باشید یا لپتاپ، فقط 10 دقیقه قبل از اینکه بخوابید گوشی و لپتاپ رو بذارید کنار. بعدش تمرکز کنید روی نفس کشیدنتون. چشماتون رو ببندید، نفس عمیق بکشید. به ورود هوا و خروجش از بدنتون دقت کنید. صدای نفس هاتون رو بشنوید. این کار ساده سیستم عصبی شما رو آروم میکنه، ضربان قلبتون رو پایین میاره و مغز رو واسه یه خواب عمیق و بی دغدغه آماده میکنه. بهش اجازه میده که یه ریست کامل بشه و اون همزاد ذهنی دیگه فرصت فعال شدن پیدا نکنه. اینجوری مغزتون تو آرامش کامل میره، تو فاز استراحت و بازسازی. حالا که با قانون 10 دقیقه آرامش قبل از خواب آشنا شدید، به هم بگید شما چه روش‌های ساده‌ای برای آروم کردن ذهنتون قبل از خواب دارید. تا حالا این تکنیک رو امتحان کردین؟ حتما نظرات و تجربیاتتون رو توی کامنت ها بنویسید، چون نظرات شما برای ما و بقیه خیلی ارزشمنده. گام چهارم و فوق‌العاده کاربردی، جعبه نگرانی ذهنی. این تمرین مثل این میمونه که مغزتون رو برنامه ریزی کنید. دقیقاً مثل یک کامپیوتر که بهش میگید این فایل ها رو فعلا ذخیره کن، بعداً بهشون رسیدگی میکنم. قبل از اینکه بخوابید فقط چند دقیقه وقت میبره. تمام نگرانی های روز رو، هر چی که تو سرتونه، چه کوچیک چه بزرگ، مثلا قبض هایی که باید پرداخت کنید، حرفی که امروز با رئیستون زدید، یا حتی نگرانی بابت یه امتحان فردا، همه رو بذارید توی جعبه ذهنی. این جعبه رو فقط شما میبینید و میدونید کجاست. حالا مهمترین قسمت، باید به خودتون و مغزتون یه قول جدی و شفاف بدید. بگید اوکی، این نگرانی ها الان اینجا تو این جعبه امن هستن. من اونا رو گذاشتم اینجا و میدونن که باید بمونن. فردا صبح وقتی بیدار شدم با انرژی و ذهن تازه میام سراغشون و در جعبه رو باز میکنم تا حلشون کنم. به مغزتون یادآوری کنید امشب وقت استراحته، وقت تعمیر و بازسازیه. نگرانی ها رو فردا حل میکنم، قول میدم. میدونید چرا این تکنیک انقدر خوب و کاربردیه؟ چون مغز ما نیاز به قطعیت و امنیت داره. وقتی شما نگرانی ها رو به صورت مشخص و آگاهانه موقتاً کنار میگذارید و براشون زمان مشخصی در آینده تعیین میکنید، مغز دیگه اونها رو به عنوان مسائل حل نشده فوری در نظر نمیگیره. این تمرین یه مرز خیلی واضح و قوی بین زمان بیداری که مغز درگیر حل مشکله و زمان خوابتون که باید استراحت کنه میکشه. اینجوری مغز یاد میگیره که شبها وقت استراحت و تعمیره، نه وقت نگرانی و فکر کردن به مشکلات بی پایان. با این کار نه تنها خواب بهتری داری، بلکه فردا صبح هم با انرژی و وضوح ذهنی بیشتری به سراغ حل مشکلاتتون میرین. خب دوستان، با این 4 تا راهکار عملی و ساده که بهتون گفتم، دیگه اون همزاد ذهنی نمیتونه خوابتون رو خراب کنه و اعصابتون رو به هم بریزه. شما کنترل ذهن ناخودآگاهتون رو کاملا تو دستتون میگیرین و هر شب با یه عالم آرامش و انرژی کامل میخوابید و صبح با نشاط بیدار میشید. یادتون نره، خواب عمیق و با کیفیت کلید سلامتی هم روحیه و هم جسم ماست. حالا اگه میخواین رازهای بیشتری از کنترل ذهن، قدرت‌های پنهان مغزتون و راه‌های رسیدن به یک زندگی با کیفیت‌تر رو کشف کنید، همین الان کانال راز دانش رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله بغلش رو هم بزنید تا هیچ کدوم از ویدیوهای فوق‌العاده بعدی ما رو از دست ندین. بیاین به خانواده بزرگ راز دانش بپیوندید و ذهن و زندگیتون رو متحول کنید.